سلام سلام، حالتون چطوره؟ خوبین؟ امروز میخوایم راجع به یه دستگاهی به نام الکتروسکوپ یا برقنما صحبت کنیم. شکلش اینجا براتون کشیدم، خیلی بزرگ و واضح ببینین. اسم فارسیش برقنماست، بهش میگیم الکتروسکوپ. 4 تا کاربرد داره. کاربرداش چیه؟ تعیین باردار بودن یا نبودن یه جسم، یعنی که اصلا یه جسم بار الکتریکی داره یا نه. نوع بارش چیه؟ مثبت، منفی. و سومی این که جسمی که دستمونه داریم باهاش کار میکنیم آیا جسم رساناییه یا نارسانا. و چهارمی مقایسه بار دو جسم. دو تا جسم رو با هم مقایسه کنیم ببینیم بار کدوم بیشتره و بار کدوم کمتره. اول اگه بخوام الکتروسکوپ رو نمایش بهتون بدم، ببینید این که پایه عایقه، معمولا عایق بودن رو با هاشور نمایش میدیم. این پایه عایق. این کلاهک الکتروسکوپه که حتما بچه‌ها کلاهک الکتروسکوپ باید یه جسم رسانا، یعنی از یه نوع ماده رسانا باشه. این دوتا ورقه های الکتروسکوپ هن. ورقه های الکتروسکوپ اتصال دارن به کلاهک و اونها باید حتما از یک ماده چی باشه؟ رسانا باشه. محفظه شیشه‌ای که می‌بینین برای اینه که اولا عایق بندی بشه، شیشه نارساناست و اینکه شما بتونین به طور کامل ببینید. بعضی از الکتروسکوپ ها مدرجن، یعنی اینکه میان درجه بندی میشه، شما میزان بار رو میتونید دقیق تر مقایسه کنید. بعضی ها مثل این دارای دو تا ورقه بسیار سبک فلزی هن. وقتی این ورقه ها از هم دور میشن یعنی اینکه اون الکتروسکوپ دارای بار شده. کلا بچه‌ها بدونید اساس کار هر الکتروسکوپ یا برقنمایی بر اساس دافعه الکتریکیه. یعنی وقتی این دوتا ورقه دارای بارهای همنام میشن به دلیل نیروی دافعه بینشون دوست دارن که از هم چی بشن؟ دور بشن. و وقتی این ورقه ها به هم چسبیده باشه یعنی که الکتروسکوپ شما خنثی‌ست، پس باری نداره، ورقه ها به هم چسبیدن. حالا ما میخوایم ببینیم چطوری میتونیم با یه الکتروسکوپ این 4 تا کاربرد رو بررسی کنیم. اصلا چجوری اینا رو میتونیم تشخیص بدیم. خیلی شبیه همه. من بهتون پیشنهاد میکنم چیزایی که من میگم و خلاصه وار برای خودتون یه جا بنویسید و اینا رو مدام مرور کنین چون شبیه همه تو ذهنتون بمونه و قاطی نکنیم با هم. اول وقتی بخوام با یه الکتروسکوپ بفهمم که جسمی دارای بار هست یا نه، اول باید یه الکتروسکوپ خنثی رو انتخاب کنم. همونطور که گفتیم ورقه های الکتروسکوپ خنثی به هم دیگه چی ان؟ چسبیدن. جسم رو میایید به کلاهک الکتروسکوپ خنثی بچه‌ها نزدیک میکنین، تماس نمیدین، نزدیکش میکنین. اگر دیدید ورقه ها از هم دور شدن، باز شدن، مثل چیزی که تو شکل الان میبینید، یعنی که اون جسم دارای بار بوده و به این ترتیب شما میفهمین اون جسم بار داره. ولی در صورتی که این جسم رو به الکتروسکوپ خنثی نزدیک کردید، ورقه ها هیچ تغییری نکردن، همونطوری که بسته بودن همچنان هم در حالت بسته بمونن، یعنی اون جسم بار الکتریکی نداره یا از لحاظ الکتریکی خنثی است. پس این شد تشخیص باردار بودن یا نبودن. اما نوع بار مهمتره، نیاز به دقت بیشتری داره. برای اینکه من ببینیم میدونم یه جسمی مثلا فرض کنی یه میله پلاستیکی یا شیشه‌ای یا هر ماده دیگه ای رو به شما میدم، میگم این باردار هست ولی نوع بارش رو نمیدونم مثبت یا منفیه. کاری که میکنید اول بیایید الکتروسکوپ رو از قبل دارای بار میکنید. حتما باید شما نوع بارش رو بدونید، حالا یا مثبت یا منفیه. پس ورقه ها از هم جدان چون الکتروسکوپ ما دارای باره. اون جسمی که میخوایم ببینیم نوع بارش چیه رو باز به الکتروسکوپ این دفعه باردارمون چیکار میکنیم؟ نزدیک میکنیم. نزدیک که کردیم دو حالت بچه ها رخ میده. یا ورقه ها از هم دورتر میشن یعنی بار جسم و بار الکتروسکوپ همنامه. یعنی اگر الکتروسکوپتون که نوع بارش رو میدونستیم منفیه، حالا ورقه ها دورتر شد، حتما پس بار جسممون هم منفی بوده. یا ممکنه حالت دوم ورقه ها به هم نزدیک بشه، اون وقت شما میفهمید که نوع بار جسم و الکتروسکوپ مخالف هم دیگن. این کارم بچه خیلی باید به آهستگی انجام بدین، چون اگه سریع انجام بدین و بار جسم خیلی بیشتر از الکتروسکوپ باشه و شما سریع این کار رو بکنین، یهو به هم
فوری مثلا اینا اول نزدیک میشن بعد دور میشن، ممکنه اون نزدیک شدن رو شما نبینید، بگید اینا همنامن و به خاطر اینکه از هم چی شدن؟ دور شدن. اینو پس دقت کنید، این کار باید به آهستگی انجام بشه. بعد از این تعیین رسانایی و نارسانایی رو میخوایم ببینیم. برای تعیین رسانایی و نارسانایی تنها حالتیه که وقتی الکتروسکوپ باردار داریم بچه جسم رو دیگه بهش تماس میدیم، مثل این نزدیک نمی کنیم. پس جسم رو من تماس میدم با کلاهک الکتروسکوپم، حالا این شکلی، مثلا فرض کنی این یه جسمه که میخوام ببینم رساناست یا نارسانا. وقتی به کلاهک الکتروسکوپ تماس دادیم باز دو حالت ممکنه اتفاق بیفته، یا کلن ورقه ها به هم میچسبن، یعنی جسم رسانا بوده، بار رو بچه ها تخلیه کرده. وقتی بار تخلیه بشه ورقه های الکتروسکوپ حتما به هم دیگه چی میشن؟ میچسبن. پس جسم رسانا باعث میشه که ورقه های الکتروسکوپ بچسبن. اگه نارسانا باشه پس چی میشه؟ اون وقت هیچ تغییری در ورقه های الکتروسکوپ ما اصلا ایجاد نمیشه. میگیم جسم نارسانا بار رو در محل ایجاد شده اصطلاحاً نگه میداره، باری رو منتقل نمیکنه. نارسانا یا عایقه، پس بار انتقال پیدا نمیکنه، ورقه ها همونطوری که دور بودن همچنان هم دور میمونن. این از حالت سوم. اما حالت چهارم میگه مقایسه بار دو جسم. میخوایم دو جسم رو با هم مقایسه کنیم. فرض کنیم دو تا کره رساناست، میخوایم ببینیم کدوم بارش بیشتره کدوم بارش کمتره. باز الکتروسکوپ شما اینجا باید بچه‌ها حتما خنثی باشه، یعنی ورقه ها به هم دیگه چسبیده باشن. جسم رو به کلاهک باز نزدیک میکنید. حالا باز دو حالت رخ میده، یعنی هر دوش دور میشه، در هر دو حالت ورقه ها دور میشه، اما فرقش اینه که تو یکی انحراف ورقه ها بیشتره، تو یکی انحراف ورقه ها کمتره. اونی که انحراف ورقه ها بیشتره یعنی بارش بیشتر بوده، یعنی میزان انحراف ورقه ها رابطه مستقیم با مقدار بار الکتریکی اون جسم داره. هرچی مقدار بار بیشتر میزان انحراف هم بیشتر. پس این شد الکتروسکوپ یا برقنما و 4 تا کاربردش رو بهتون گفتیم. حالا سوالی که هست اینه که ممکنه از شما بپرسن چجوری مثلا ما برای فرض کنین تعیین رسانایی نارسانایی یا تعیین نوع بار قرار بود الکتروسکوپ رو چیکار کنیم بچه‌ها؟ از قبل دارای بار کنیم. چطوری میشه الکتروسکوپ رو باردار کرد؟ ببینید ما برای باردار کردن اجسام 3 تا روش داریم. یکی روش مالشه، یکی روش القاه و یکی روش چیه؟ تماسه. معمولاً از روش القا خیلی راحت‌تر و مطمئن‌تره برای اینکه ما بتونیم هم نوع بار رو بفهمیم، همین که بتونیم مقایسه کنیم مقدار بارها رو و بهتر نتیجه گیری کنیم. من روش مالش رو اصلا برای الکتروسکوپ نمیگم. برای کلی 2 تا جسم فرض کنیم یه میله پلاستیکی و یه پارچه پشمی که به هم مالش میدین، اینجا طبق قانون پایستگی مقدار بار کل مجموعه شما ثابت میمونه. فقط چه اتفاقی میفته؟ یکی از ماده ها الکترون از دست میده، انتقال میده به اون یکی ماده. حالا کی این کارو میکنه؟ اونی که میزان الکترون خواهی یا اصطلاحاً الکترون دوست بودنش پایین تره. هر چقدر کمتر الکترون خواه باشه راحت‌تر الکترون رو از دست میده. اونی هم که الکترون خواهیش بیشتره الکترون رو دریافت میکنه. پس یکی الکترون از دست داد یکی دریافت کرد، مقدار بار هر دوشون یکسانه اما نوعش با هم متفاوت. حالا اینجا میخوایم راجع به روش القا بگیم. مثلا من میخوام الکتروسکوپ رو به روش القا دارای بار منفی کنم. بفرض چی کار میکنیم؟ اولا القا یعنی روش باردار کردن یه جسم بدون تماس، یعنی هیچ گونه تماسی نباید وجود داشته باشه. پس اگه خواستیم الکتروسکوپمون رو به روش القا دارای بار منفی کنیم، همیشه میایم بار مخالف رو نزدیک میکنیم. یعنی چی؟ یعنی الان من میگم بار منفی، شما میایم بار مثبت. میدونید که میله شیشه‌ای بر اثر تماس با پارچه
ابریشمی دارای بار چی میشه؟ مثبت. پس من یه میله شیشه‌ای که دارای بار مثبت رو به کلاهک الکتروسکوپم نزدیک میکنم. وقتی این کار رو انجام میدم چه پدیده‌ای اتفاق میفته؟ ببینید میله شیشه‌ای نزدیک شد به کلاهک الکتروسکوپ. الکتروسکوپ من خنثی بوده. بر اثر نزدیک شدن یه ماده باردار به یه ماده خنثی پدیده دو قطبی شدن رخ میده. یعنی چی؟ یعنی به دلیل این بار مثبتی که نزدیک شده میان بارهای مثبت منفی تقارن کروی اون اتم به هم میخوره، بارهای مثبت منفی دور میشن یه جا و نزدیک میشن در سمت دیگه. حالا کجا این اتفاق میفته؟ اونجایی که بار مثبت مطمئناً بارهای ناهمنام ظاهر میشن و بارهای همنام همیشه در دورترین حالت ممکن قرار میگیرن. پس گفتیم پدیده دو قطبی به گونه‌ای رخ میده که همناما دور بشن، ناهمناما نزدیک بشن. ببینید در این حالت اگه شما این میله شیشه‌ای رو دور کنین، دوباره بارهای مثبت منفی همدیگر رو چیکار میکنن؟ خنثی میکنن، الکتروسکوپتون خنثی میشه. من باید یه کاری کنم که اینجا بار منفی باقی بمونه و بار مثبت از بین بره. چیکار میکنم؟ در حضور این میله شیشه‌ای انگشت دستم یا یه سیم رسانا رو به کلاهک الکتروسکوپ اتصال میدم، یه سرش هم وصل میکنم به زمین. اگه انگشتم با اتصال بدم، چون خب بدن من یه جسم رساناست، بار رو انتقال میده به زمین یا میتونه الکترون رو از زمین بیاره بالا. خب وقتی که شما انگشت دستتون رو تماس دادین، حالا به دلیل جاذبه الکترون ها از زمین میان وارد الکتروسکوپ میشن، بارهای مثبت و خنثی میکنن و فقط چه باری میمونه تو الکتروسکوپ؟ بار منفی. یادتون باشه زمین بچه‌ها منبع عظیمی از الکترونه که هم میتونه الکترون بهش وارد بشه و هم میتونه الکترون ازش خارج بشه. اینجایی که شما بار مثبت نزدیک میکنید، الکترون به دلیل جاذبه میاد بالا و بارهای مثبت رو خنثی میکنه، پس در نتیجه الکتروسکوپمون دارای بار منفی میشه. برعکسش اگه بگه الکتروسکوپ رو دارای بار مثبت کن، شما اولا اینجا باید میله پلاستیکی بذارید، بار میله پلاستیکی منفی از قبل داره بار شده، بارش منفیه و چه اتفاقی میفته؟ این دفعه بارهای مثبت روی کلاهک ظاهر میشن و به دلیل دو قطبی شدن بارهای همنامی که گفتیم همیشه دوست دارن از هم دور باشن به دورترین نقطه میرن. پس منتقل میشن کجا؟ به الکتروسکوپ. و دوباره در حضور میله پلاستیکی انگشت دستتون یا یه سیم رسانا رو به کلاهک اتصال میدین. چه اتفاقی میفته؟ این دفعه الکترون دنبال فرار کردن از بارهای منفی، پس میره به سمت زمین. الکترون ها تخلیه میشن از الکتروسکوپ و فقط چه باری میمونه؟ بار مثبت توی این الکتروسکوپ باقی میمونه. به این ترتیب دو روش باردار کردن، یعنی بار مثبت و بار منفی الکتروسکوپ رو به روش القا بهتون توضیح دادیم. تو ویدیوهای بعدی راجع به روش تماس حتما حرف میزنیم و مطالب دیگر رو میگیم. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. آنین